در زمانهای قدیم در کره دهقانی زندگی میکرد. هر بهار ارزن میکارید، خوب مهنت میکرد و تیر ماه حاصلش را جمع میکرد و زمستانش را میگذراند. اما باری بدبختی روی داد. دهقان ارزن را کارید و بیمار شد. ارزن را آب دادن لازم، از علفهای بیگانه تازه کردن لازم، اما دهقان بیچاره بی حال و بی مدار خواب است، از جایش خیسته نمیتواند. اولی تیر ماه احوال دهقان کمی به شد و او به سر زمینش رفت. قوتش کم، دستانش بزرگ کلند را می دارند. به صحرا آمده دید که تمام زمینش را علفی بیگانه زیر کرده است. از ارزنی کاریدهش تنها یک بوته مانده است و خلاص. بیچاره دهقان زیق شد، نشست و زار زار گریه کرد. ناگاه از کجای موی سفیدی پیدا شد. موی ریشش سفید، عصای در دست. چرا غمگینی دهقان؟ چرا گریه میکنی؟ چه خیلی گریه نکنم، تمام بهار بیمار بودم، حاصل کاشتم نابود شده است، همین یک بوته ارزن مانده است. به جای گریه کردن کلند را گیر و گرد همین یک بوته ارزنت را نرم کن، آب ده، از علفهای بیگانه تازه کن. اگر خوب مهنت کنی همین یک بوته هم به تو حاصل خوب میدهد، گفت موی سفید. دهقان کلند را گرفت و موی سفید غیب زد. عرق از سر و روی دهقان میشارید. هوا گرم بود، قوتش کم بود، اما دهقان تنبلی نکرده زمین را پابیل کرد، علفهای بیگانه را کند و دور انداخت. یک بوته ارزنش را آب داد، خوب مهنت کرد و به خانه‌اش رفت. تیر ماه دهقان داستش را گرفت و به سر زمینش آمد. میروم و یک بوته ارزنم را درویده میارم، فکر میکرد دهقان. دهقان به سر زمینش آمد و از حیرت دهانش وا شد. بوته یکی ارزن به درختی بزرگ مبدل شده بود و در هر شاخه‌اش به مقدار یک خلطه ارزن حمایل بود. دهقان حیران در اطراف درخت چرخ میزد و همین وقت چشمش با موی سفید افتاد. چه اینقدر این سو و اون سو چرخ میزنی؟ ارزنت را جمع کن. چی خیل جمع کنم؟ نمیدانم، گفت دهقان. پیرمرد یک جهید و به شاخ درخت برآمد و درخت را افشاند. ارزنی زیاده به زمین ریخت. خرمن ارزن تا زانوی دهقان می رسید. بس است؟ پرسید موی سفید. بس کفایه، گفت دهقان. پیرمرد چه خیلی که پیدا شده بود همان خیل زود غیب زد. دهقان زود به سوی خانه‌اش دوید و 10 خلطه آورد و خلطه ها را از ارزن پر کرد. ارزن را به خانه آورد، فروخت، با پولش چیزی زیادی خرید و شاد و خرم شد. همین طور زمستان را خیلی خوب گذراند دهقان. باز هم بهار شد. دهقان ها بیل و کلند گرفته به صحرا برآمدند. موسم کار سر شد. این دهقان باشد کیف و صفا کرده در خانه‌اش می نشست. تمام عمر مهنت کردم، بس سالی گذشته بختم آمد کرد. مهنت هم نکردم اما بای شدم. امسال هم بختم خدا خواهد آمد میکند.
فکر میکرد دهقان. دهقانها در صحراها مهنت میکردند، زمین را میکاشتند، آب میدادند، از علفهای بیگانه تازه میکردند. دهقان باشد به سری زمینش رفت، ارزن کارید و به خانه‌اش آمد و کیف کرده گشت. او به حال دیگر دهقانها میخندید. نادانها، کار کنید. من مثل شما نادان نه، من خوشبخت. یک بوته ارزن ماند هم درخت کلان می شود، تگی پول می مانم. تابستان دهقان به سری زمین آمد و دید که احوال مثل پارساله. زمین را علفی بیگانه زیر کرده است. یک بوته یک ارزن مانده است و خلاص. دهقان شاد شد. باز بختم آمد کرد. خدا خواهد باز مثل پیشینه، مثل پارساله می شود. بای می شوم. فقط پیرمرد می آمد. کجا شد این پیرمرد؟ و ناگاه پیرمرد پیدا شد. ریش و موی لبش سفید مثل برف. گفت پیرمرد، تو چه باز بیمار شدی؟ حوصلت باز هم نابود شده است کو؟ نه من هم تو. زبان خواهی کرد دهقان. نغز مهنت کن، نهالک را خوب نگاه بین کن، گفت پیرمرد و غیب زد. دهقان کلند را گرفت و خوشش نآمد که زمین را نرم کند. تنبل شده بود دهقان. نانی مفت می‌خورید. همین زمین را نرم کنم چی و نکنم چی؟ خواهم نخواهم همین بوته یک درخت می شود. ارزنی بسیار می شود. مهمش پیرمرد در سری وقت پیدا شود شد. گفت خود به خود دهقان و زمین را نرم نکرد. ارزن را آب نداد. از علفی بیگانه تازه هم نکرد. همینطور به حال خودش پرتافت و رفت. تا تیر ماه دیگر ارزن به خاطر دهقان نآمد. تیر ماه شد و دهقان به نزد زمینش آمد. دید که بوته یک ارزن درختی بزرگ شده است و به جای شاخ و برگ پوری ارزن است. شاد شد دهقان. تیستر پیرمرد پیدا می شد. این ارزن را جمع کردن در کار. به شاخ درخت برآمدن نمی خواهم. و همین وقت پیرمرد پیدا شد. موی سفید کجا بودی؟ کجاها می گردی؟ چرا دیر آمدی؟ در برای ارزن را افشان. با من ارزن در کار. گفت دهقان. چی علاج؟ گفت پیرمرد. و به شاخ درخت برآمد. پیرمرد درخت را افشاند و خرمنی گرد ارزن تا زانوی دهقان شد. بس کنم کافی است؟ پرسید پیرمرد. نه باز هم افشان، باز هم بسیار تل در کار، بسیار تل لازم. پیرمرد درخت را باز هم افشاند و خرمن تا کتف دهقان آمد. بس بزار از میان ارزن بیرون آمد دهقان. شد کافی است، میرسد. پیرمرد غیب زد و دهقان به سوی خانه‌اش شتافت. خلطه ها را آوردنش در کار بود. خلطه بسیار. این دفعه ارزنش از پیشینه بسیارتر کو. راه روان دهقان به همسایه ها، به آدمان گرد و اطرافش لاف میزد که چقدر درخت ارزنی او ارزنی بسیار آورده است. خلطه بسیاری را گرفت. آدمان هم جمع شدند
میخواستند به سرزمین دهقان رفته درخت معجزه‌ناکش را ببینند. از من یاد گیرید کاردانی را نادانها. شما مرده کار میکنید و ارزنی من از شما بسیار. من کیف کرده خواب میروم، اما ارزنم بسیار تر. خودم از شما بایدتر. همین طور مردم به سر زمین دهقان آمدند. کنی ارزند دهقان؟ پرسیدند آنها. دهقان حیران شد. در جای درخت بزرگ سنگ کلانه می ایستاد و در جای خرمن ارزن سنگریزه ها. دهقان بر روی سنگریزه ها افتاد و به گریه در آمد. آخر ارزن بود، به خدا که ارزن بود، سنگ نبود. ارزن بود. آدمان به حال او خندیدند و به سوی خانه اشان برگشتند. جزای تنبل و ناقابل همین، می گفتند آنها بین خود.